تو این ویدیو قراره 80-90% عکاسی رو یاد بگیرید. چرا میگم 80-90%؟ چون کل داستان عکاسی با مثلث نوردهی اتفاق میفته و حالا بازی با نوره. اوکی. و اگر شما این مثلث نوردهی رو بلد باشین و حالا از کادرهای مختلف، حتی اگر کپی کنین از کادرهای عکاسای دیگه، میتونین اون عکاسی که دلتون میخواد رو انجام بدین. پس تا آخر ویدیو همراه من باشین و برای خودکارم همراهتون باشه و نکته برداری‌ها رو انجام بدین و حتما تمرین داشته باشین که بتونین بهترین خروجی‌ها رو در آینده بگیریم. به صورت کلی مثلث نوردهی از 3 تا ضلع تشکیل شده توی عکاسی. این 3 تا ضلع از ایزو، دیافراگم و سرعت شاتر ساخته شده. من میخوام دونه دونه اینا رو بهتون بگم و وقتی که شما این 3 تا رو با هم دیگه یاد بگیرین میتونین تصمیم بگیرین که عکستون به چه شکل باشه، روشن باشه، تاریک باشه، نویزی باشه، بدون نویز باشه و همه رو جلوتر آموزش میبینید. هر کدوم از این اضلاع مثلث نوردهی تاثیر مستقیمی روی نور تصویر ما دارن. بذار اول از سنسور شروع کنم که ایزو باهاش. ایزو در واقع ولتاژیه که به سنسور داده میشه که تصویر ما روشن‌تر و یا تیره تر باشه. و این نکته رو بهتون بگم که روشنی و تیرگی تصویر در واقع مقدار برقیه که داره دوربین به سنسور میرسونه و در واقع میتونیم بگیم که یک مقداری نورش فیکه. توی دوربین ها معمولا ایزو از عدد 100 شروع میشه، ولی عددهای پایینتر و عددهای بالاتر هم وجود داره. حداقل ایزویی که وجود داره ایزوی 100 و هر چقدر این عدد میره بالاتر شما درجه حساسیت به نورتون بالاتره. یعنی هر چقدر عدد بالاتره تصویرتون روشن‌تره و هر چقدر عدد ایزو پایین‌تره نور تصویرتون هم کمتره. هر کدوم از این اضلاع هم که بهتون گفتم یک سری عوارض جانبی دارن. برای مثال ایزو هر چقدر این عددو میبریم بالاتر میگیم اوکی نور بهتری داره بهتون میده، جدا از نور بهتر نویز بیشتری هم داره بهتون میده. بذار یه مثال بزنم که بهتر متوجه بشین. اگر یک سیستم رو ما در نظر بگیریم که داره آهنگ برای ما پلی میکنه، هر چقدر صدای سیستم زیادتر باشه حجم صدا میره بالاتر. حجم صدا رو نور در نظر بگیرین ولی کیفیت میاد پایینتر، میکوبه تو گوشتون، هی صدا زیادتر میشه، کوالیتی میاد پایینتر. اوکی. توی نور هم دقیقاً همین شکلیه. شما هر چقدر ایزوتون رو میبرین بالاتر نورتون بیشتره ولی کیفیت تصویر یا حالا نویز تصویرتون بیشتر و کیفیت تصویرتون پایین‌تره. توی این نمونه عکسایی هم که دارین مشاهده می‌کنین کامل متوجه میشین که هر چقدر عدد ایزو میره بالاتر نویز تصویر بیشتر میشه. این نکته رو هم بهتون بگم، هر چقدر دوربین شما جدیدتر و پیشرفته‌تر باشه در واقع نویز کمتری داره. اونم به خاطر تکنولوژی ساخت دوربین هاست. اگر مثلا شما بیای ایزوی دوربین جدیدی مثلا RF5 مارک 2 رو مقایسه کنین با یه دونه دوربین مثل 800D، 700D و یا 600D که دوربین های قدیمی کنون هستن، اگر جفتشون رو بزنید روی ایزوی 800، دوربین های جدیدتر بازه بهتری توی ایزوهای بالاتر دارن، فقط اونم به خاطر تکنولوژی ساختش. خب بریم سراغ ضلع دوم مثلث نوردهی. توی دوربینا دقیقاً جلوی سنسوری پرده‌ای وجود داره که وقتی بالا و پایین میشه عکس ما ثبت میشه و اون سرعت بالا و پایین شدن پرده و ثبت شدن عکس رو ما سرعت شاتر بهش میگیم که داخل دوربین با عددی مثل 1 بر روی 100، 1 بر روی 200، 1 بر روی 1000، 1 بر روی 8000 یا حالا هر عددی که 1 بر روی اون و یا عدد ثانیه‌ای مثل 1 ثانیه، 2 ثانیه، 3 ثانیه، 4 ثانیه یا حالا 30 ثانیه یا حالا عددهای بیشتر ما داخل دوربینامون داریم که حالا این عددی که می‌بینید چه تاثیر روی عکس ما میذارن. هر چقدر عدد سرعت شاتر ما بالاتر باشه ما نور کمتری داریم و هر چقدر سرعت شاتر ما عددش پایینتر باشه ما نور بیشتری داریم. دلیلش چیه؟ شما زمانی که دارین عکس رو ثبت می‌کنین اگر سریعاً این پرده باز و بسته بشه مطمئنا نور کمتری وارد سنسور میشه، ولی هر چقدر این سرعت کمتر باشه و آروم باز و بسته بشه شما نور بیشتری دارید. و این نکته رو بهتون بگم، مثل بقیه ضلع‌های مثلث نوردهی گفتم هر کدوم از اینا یک عوارض جانبی دارن و عوارض جانبی سرعت شاتر اینجوریه که هر چقدر عددتون پایینتر باشه جدا از اینکه نور بیشتری میگیرین تصویر تارتری دارین و برعکس هر چقدر سرعت شاترتون بالاتر باشه نور کمتری دارین ولی صحنه‌های استیل‌تر و یا فریزتری رو دارین. برای مثال اگر شما بخواید از یه ورزشکار عکس بگیرین نیاز دارین که عکستون کاملا فریز باشه و هیچ حرکتی داخل عکس نباشه یا عکستون در واقع تار نشه. برای همین از سرعت شاترهای بالاتر استفاده می‌کنین مثل 1 بر روی 1000. حالا بستگی به نورپردازی و اون صحنه‌تون هم داره. ولی اگه بخواید از یک سوژه ثابت عکاسی کنین نیازی نیست سرعت شاترتون رو اونقدر بالا ببرید چون سوژه حرکتی نداره و هیچ اتفاقی برای تصویرتون نمیفته. ولی نکته رو فراموش نکنید که لرزش دستتون هم میتونه خیلی تاثیرگذار توی صحنه باشه. من پیشنهادم اینه که زمانی که دارین روی دست عکاسی می‌کنین سرعت شاترتون 1 بر روی 100 حداقل بذاری و زمانی که عکس میگیرین اون لرزش دستتون داخل عکس احساس نشه. ولی اگر بخواید تصاویر خاص‌تری داشته باشین و بخواید حرکت رو داخل یک عکس نشون بدین کافیه که سرعت شاترتون رو بیارین پایین‌تر و حرکت اون سوژه رو
داخل تصویرتون بندازین. بیایم سراغ ضلع آخر یا ضلع دیافراگممون. دیافراگم هیچ ربطی به بدنه دوربین نداره و تاثیر مستقیم از داخل لنز میگیره. دیافراگم در واقع دریچه‌ای داخل لنز برای وارد شدن نور. حالا هر چقدر بازتر باشه نور بیشتری وارد میشه و هر چقدر بسته‌تر باشه نور کمتری وارد سنسورتون میشه و این عددش یک مقداری متفاوته، به این شکله که شما هر چقدر عدد دیافراگمتون پایین‌تر باشه دریچه بازتری دارین و هر چقدر عدد دیافراگمتون بالاتر باشه شما دریچه بسته‌تری دارید. پس نتیجه میگیم شما هر چقدر عدد دیافراگمتون رو ببرید بالاتر دریچه‌تون بسته‌تر میشه و نور کمتری وارد سنسور میشه. درسته؟ و هر چقدر عدد دیافراگمتون رو بیارین پایین‌تر دریچه دیافراگمتون بیشتر باز میشه و نور بیشتری داخل سنسور میشه. تا اینجاش هم که متوجه شدین. یه نکته هم بهتون بگم، عوارض جانبی دیافراگم یادمون نره. عوارض جانبی دیافراگم به این شکلی که شما هر چقدر عدد دیافراگمتون پایین‌تره یا دریچه لنزتون بازتره به این شکلی که شما بک‌گراند تارتری دارین. حالا راجع به عمق میدان و ریز شدن میتونید این ویدیو رو شما کامل ببینید، ولی بخوام کوتاه بهتون بگم هر چقدر عدد دیافراگمتون پایین‌تر باشه و دریچه بازتر باشه زمانی که شما فوکس میکنین روی یه سوژه بک‌گراندش تارتر میشه، در واقع عمق میدان کمتری دارید و هر چقدر شما بیاین عدد دیافراگمتون ببرین بالاتر تصویرتون رو تیره تر کنین بک‌گراند سوژه‌تون هم صافتر میشه در واقع. اوکی، مثل همین تصویری که داریم میبینیم من هر چقدر دیافراگمم رو عددش رو بالاتر میبرم با اینکه نور تصویرم کمتر میشه عمق میدانم داره بیشتر میشه و انتخاب با شماست و بستگی به خود لنزتون هم داره. بعضی از لنزها حداقل عدد دیافراگمشون مثل 3.5 5 و 6 و یا بعضی از لنزها مثل لنزهای فیکس دیافراگمشون 1 و 4. هر چقدر عدد پایین‌تر باشه شما در واقع نور بیشتری داری و در نهایت عمق میدان کمتری یا بک‌گراند تارتری داری. خب یه دوره با همدیگه بکنیم که متوجه بشین که چه تاثیر مثلث نوردهی و این اضلاع با همدیگه روی تصویر شما دارن. هر کدوم از این اضلاع مثلث نوردهی تاثیر مستقیم روی نور تصویرتون دارن و هر کدوم از اینا یک عوارض جانبی دارن. با همدیگه شروع می‌کنیم. ایزو به چه شکل بود؟ ایزو هر چقدر عددش میره بالاتر شما نور بیشتری داری و هر چقدر عددش میاد پایین‌تر شما نور کمتری دارید و در نهایت شما عوارض جانبیشو باید حواستون باشه. هر چقدر عددتون میره بالاتر تصویر نویزی تر و یا با دیتیل پایین‌تری دارید، هر چقدر عددش میاد پایین‌تر تصویر با کوالیتی تر و بدون نویز تری رو دارید. خب میام سراغ سرعت شاتر. هر چقدر عدد سرعت شاترتون بالاتر باشه شما تصویر تاریک تری دارید و هر چقدر عدد سرعت شاترتون پایین‌تر باشه شما تصویر روشن تری دارید. تا اینجا رو نگه دارید. عوارض جانبیش به چه شکلی؟ شما هر چقدر عدد سرعت شاترتون بالاتر بود سریعتر این پرده بالا پایین میشد و تصویر خیلی سریعتر ثبت میشد و برای سوژه‌های ورزشی و یا سوژه‌هایی که در حال حرکت هستن بهترین انتخابه. و دقیقاً برعکس هر چقدر سرعت شاترتون پایین‌تر باشه جدا از نوری که وارد سنسورتون میشه شما تصاویر کشیده تری دارید. زمانی که بخواید مثلا نقاشی با نور کنید میتونید از این حالت استفاده کنید. در نهایت میایم سراغ دیافراگم. دیافراگم در واقع همون دریچه‌ای بود که داخل لنزتون وجود داره. توی اعداد مختلفه هر چقدر عددش رو می‌بردیم بالاتر دریچه بسته‌تر میشد پس نور کمتر وارد سنسور میشد و برعکس هر چقدر عدد دیافراگممون رو پایین‌تر می آوردیم دریچه‌مون بازتر میشد در واقع نور بیشتری وارد سنسورمون میشد. حالا عوارض جانبیشو شما بهم بگین چه جوری بود؟ میدونم شاید یادتون رفته ولی من بهتون میگم. عدد دیافراگم هر چقدر پایین‌تر باشه هر چقدر نور تصویر بیشتر باشه بک‌گراند تصویرمون هم تارتره و برعکس هر چقدر عدد دیافراگممون بالاتر باشه تصویرمون تیره‌تره و بک‌گراند سوژه‌مون صاف‌تره. در واقع همون داستان عمق میدان. زود تو سریع از این تصویرم یه اسکرین شات بگیرین چون میتونه خیلی به دردتون بخوره برای اینکه بخواین حالا به صورت کلی یه دونه دیاگرام داشته باشین که بتونه تمامی خروجی ها رو بهتون بگه. در آخرم بهتون بگم که داستان عکاسی اینجا تموم نمیشه و 80% عکاسی در واقع یک مسیر جدیدی برای شما اگر همین مثلث نوردهی رو بلد باشین میدونین که چجوری میتونین یک تصویر حالا با نویز کم با نویز زیاد با کشیدگی زیاد کشیدگی کم با عمق میدان زیاد عمق میدان کم درستش کنید. تا اینجاشو که بلد باشین دیگه باید تمرین کنین و باید به صورت مداوم نورپردازی رو یاد بگیرید، تجهیزات رو بشناسین و خروجی های خودتون رو بسازین. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. یادتون نره چنل حتما سابسکرایب کنین. اگر هم دنبال آموزش هایی مثل این آموزش ها هستین حتما بهم توی کامنت ها بگین که براتون بسازم. دمتون گرم. خداحافظ.